درود، نوروزتون پیروز. به یه چالش دیگه خوش اومدید. توی این ویدیو میخوایم بریم یک سوالی رو بررسی کنیم که توی کنکور خودمون، المپیاد یا حتی امتحانات دانشگاه خارج از ایران ممکنه دیده باشیدش. بریم سوال رو ببینیم. سوال به این صورته که توی صورت سوال اومده fx رو به ما داده و گفته fx برابر با x به علاوه 1 بخش بر 2x به علاوه 1 بخش بر 2x به علاوه 1 بخش بر 2x تا بی نهایت این ادامه داره. به این چیزی که دارید میبینید میگن که continued fraction یا کسرهای ادامه دار. خب بریم ببینیم چجوری میشه این رو حل کرد. وقتی این سوال ها رو میبینید نگرخید بچه‌ها، کافیه که بیاد یکم با صورت سوال بازی کنید. خب الان کافیه که من مخرج این کسر رو اسمش رو بذارم gx. ببینیم چه اتفاقی میاد. fx من برابر میشه با x به علاوه 1 بخش بر gx. خب چیکار میکنم؟ میام x رو میارم سمت چپ، میشه fx منهای x مساویه با 1 بخش بر gx. خب من هدفم اینه که gx رو به دست بیارم، کافیه که دو طرف کسر رو معکوس کنم. خب در نهایت داریم 1 بخش بر fx منهای x برابر با 1 بخش بر gx رو اگه معکوس کنیم میشه gx. خب این رابطه رو به عنوان رابطه 1 تو ذهنتون نگه دارید. خب اگه من بیام به طرفین اون صورت سوال x اضافه کنم چه اتفاق میفته؟ یعنی چی؟ یعنی که بیام بزنم fx به علاوه x همینطور x به علاوه x. خب تغییری که حاصل نمیکنه توی کار من، چون که به دو طرف x رو اضافه کردم. خب بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب من اگه fx رو به علاوه x کنم و سمت راست x به علاوه x به علاوه اون کسره بشه، خب میشه 2x به علاوه اون کسره. خب اینو نگاه کنید. خب اینو ما از قبل میدونیم gx دیگه، درسته؟ این هم شبیه gx، بنابراین به کل این میتونیم بگیم gx. چه اتفاق افتاد؟ fx به علاوه x برابر شد با gx. خب بریم ادامه بدیم. اون رابطه بالا رو که یادمونه چی بود؟ 1 بخش بر fx منهای x برابر با gx. از طرفی اینجا هم یه رابطه به دست آوردیم که میگفت fx به علاوه x برابر gx. کافیه که ما این دوتا رو با هم دیگه برابر قرار بدیم. خب بریم ببینیم چه اتفاق افتاد. اومدیم 1 بخش بر fx منهای x رو برابر با fx به علاوه x قرار دادیم. خب کافیه الان دیگه یه طرفین وسطین انجام بدیم. چه اتفاقی میفته؟ میشه fx منهای x خب ضرب در fx به علاوه x. این یه اتحاد a به علاوه b ضرب در a منهای b میشد a به توان 2 منهای b به توان 2. خب اینجا هم همین صورته، fx به توان 2 منهای x2. خب یک رو هم که این سمت داشتیم هیچ، همینجا قرار میگیره برابر با 1. خب اگه من فقط بخوام fx2 رو به دست بیارم، خب کافیه که منفی x2 رو بیارم سمت راست، منفی میشه مثبت، بنابراین الان fx به توان 2 شد 1 به علاوه x2. خب اگه من از این مشتق بگیرم چه اتفاقی میفته؟ ما میدونیم که مشتق یک تابع به توان 2 برابر با 2 تا مشتق تابع ضرب در خود تابع. خب بنابراین مینویسیم 2 تا f' x ضرب در fx. خب سمت راست رو هم مشتق میگیریم. 1 به علاوه x2 مشتق 1 نسبت به x میشه 0، x2 میشه 2x. خب می نویسیمش اینجا. اگه طرفین رو تقسیم بر 2 کنیم، 2 ها میره، داریم f' x ضرب در fx برابر با x. خب این همونیه که تو صورت سوال داشتیم، فقط جای f' و f عوض شده که ما میدونیم چون ضرب تأثیری نداره، ما میتونستیم بنویسیم fx ضرب در f'.
خب حالا دیگه کافیه به جای x 100 قرار بدیم. خب میشه f 100 ضرب در f پریم 100 همون چیزی که تو صورت سوال داشتیم برابر با x یا همون 100. جواب مسئله ما میشه 100. ساده بود نه؟ خب میخوایم یه کار جالب دیگه هم بکنیم. بریم همین رو توی پایتون هم پیاده سازی کنیم ببینیم اونجا جواب به چه صورتی خواهد بود. خب اول من میخوام برم سراغ این که f(x) رو به دست بیارم. برای این کار میخوام یه تابع بنویسم. از کلمه کلیدی def توی پایتون استفاده میکنم و اسم تابع رو میذارم continued fraction. خب خیلی خوبه که اسم تابع و متغیرهامون رو اصولی قرار بدیم، کمک میکنه بهمون. خب ورودی این تابع x. خب بریم بدنه تابع رو بنویسیم. چی کار میخوایم بکنیم؟ میخوایم بیایم یک کسری رو چند بار تکرارش کنیم. برای کافیه که از یه دونه حلقه فور برای تکرار این کار استفاده کنیم. خب من کانتر فور رو نمیخوام، بنابراین یه دونه آندرلاین به جاش قرار میدم، میگم این رنج. خب اینجا میخوام مشخص کنم که تعداد تکرارم چقدر باشه. اسمش رو میذارم iteration. خب وارد حلقه فور میشم. اینجا میخوام برم اون کسرم رو پیاده سازی کنم. کسر من چی بود؟ خب بود 1 بخش بر 2 تا x، یادتونه دیگه. خب به علاوه دوباره همین. خب برای اینکه من این کار تکراری رو بتونم پیاده سازی کنم میام از خود مقدار همین عبارت استفاده میکنم. چجوری؟ به این صورت که این رو داخل یه دونه ولیو قرار میدم و اینجا هم از همون ولیو استفاده میکنم. تمام. خب الان دیگه کافیه بگم ریترن کن ولیو رو. به همین سادگی. فقط حواستون باشه ما اونجا توی کسرمون یه دونه به علاوه x هم داشتیم. خب بنابراین من اینجا میزنم x به علاوه ولیو، این رو برای ما برگردونه. خب ایتریشن رو من باید مقدارش رو مشخص کنم. میام اینجا میگم ایتریشن من به صورت دیفالت برابر 1000 تاست. 1000 یه عدد بزرگه، اون بی نهایتی که ما میخوایم رو میرسونه، بی نهایت بار اون کسره رو میره تکرار میکنه. خب از طرفی بهتره که من قبل از اینکه وارد حلقه فورم بشم ولیو رو مقدارش رو 0 قرار بدم. این 0 هم به صورت اعشاری می نویسم که توی محاسباتم اعشاری محاسبه شه ولیو. خب این از این. بریم اجراش کنیم. خب تابع من اجرا شد. هیچ اتفاقی هم نیفتاد. چرا؟ چون که باید من تابع رو فراخونی کنم. کافیه که بیام continued fraction رو اینجا صدا بزنم، تابعش رو بهش توی ورودی x رو بدم. خب مقدار x رو برابر 100 قرار میدم. ایتریشن رو هم نیاز مقدار دهی کنم. خود تابع به صورت پیش‌فرض اگه من مقدارش رو مشخص نکنم 1000 در نظر میگیره. خب برم این رو ذخیره کنم توی یه دونه f100. خب تمام. کافیه که من در نهایت f100 رو نمایش بدم ببینیم چه اتفاقی میفته. شد 105,000. حالا نوبت اینه که ما تابع رو ازش مشتق بگیریم. برای این کار من یه دونه تابع دریویتیو میسازم. خب و میگم ورودیش تابعم هست، f هم هست، x و مقدار تقریبا. اینجا برای اینکه من برم مشتق رو محاسبه کنم از یه روشی استفاده کردم که نیاز دارم ضریب تقریب رو توش مقدار دهی کنم. حالا فرمولش رو میبینیم با هم دیگه. بنابراین من یه دونه h رو مقدار دهی میکنم، h رو برابر قرار میدم با، خب میخوام بگم که h من برابر با 1 ضرب در 10 به توان منفی 5. برای این کار کافیه که من بنویسم 1e منهای 5. این یعنی همون 1 ضرب در 10 به توان منفی 5. خب بریم ادامه بدیم. من میخوام ریترن کنه تابع من چیو؟ خب
f x به علاوه h اون ضریب تقریبا منهای f h تقسیم بر h. این حالا اون فرمولیه که من میتونم از طریقش مشتق رو به دست بیارم. اجراش کنیم. چه اتفاقی میفته؟ خب اتفاقی نمیفته، باید تابع رو فراخونی کنیم. چیکار میکنم؟ دریویتیو رو فراخونی میکنم. خب ورودی این چیه؟ تابع من چیه؟ continued fractionه. f من اونجا محاسبه میشد دیگه، کافیه که اون continued fraction رو اینجا بیارم قرار بدم. خب این که بفهمه x هم چیه؟ 100. خب اون h هم چیه؟ من h رو مقداردهی نمی کنم چون به صورت پیش‌فرض خود صورت سوال قرارش داده. یه دونه f هم اینجا بذارم کارم تمیزتر شه. خب این رو میخوام ذخیره کنم داخل f پریم 100. خب حالا منظورم مشتق f 100. بریم. خب الان بریم f پریم 100 رو مقدارش رو ببینیم. خب این یه عدد غیر منطقی شد اینجا. بریم ببینیم چی کار کردیم که این اتفاق افتاد. خب چه اتفاق افتاده؟ من اینجا باید میزدم f x. خب بریم یه بار اجراش کنیم. الان ببینید f پریممون درست شد توی اعشارمون کلی 9. درسته؟ خب حالا دیگه نوبتی هم باشه، نوبت ضرب f 100 و f پریم 100 هست. خب بریم این کار رو انجام بدیم. کافیه که من بیام f 100 رو ضرب در f پریم 100 کنم. خب اجراش کنیم. ببینید شد 99 کلی اعشار 9. خب این یه عددیه که تقریبا برابر همون 100 هست که ما توی حل سوال به دست آوردیم و این کارمون درسته. همه چی خیلی خوب پیش رفت. خوشحال میشیم که توی کامنت ها نظرتون رو در مورد این سری ویدیوها بهمون بگید. همینطور با لایک و سابسکرایب از ما حمایت کنید. تا چالشی دیگر، بدرود.